امشب در 24 آخرین تلاش‌های اروپایی‌ها برای احیای برجام. جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا راهی تهران شده. نیم قرن بعد از حق سقط جنین در آمریکا، دیوان عالی ایالات متحده حکم تاریخی رو علیه وید رو لغو کرد. شورای حقوق بشر سازمان ملل اسرائیل رو مسئول مرگ خبرنگار آمریکایی فلسطینی خونده. اسرائیل گفته به تحقیقات ادامه میده. و پایان فصل دوم سریال تهران، سریالی که بی‌شباهت به رویارویی‌های واقعی اسرائیل و ایران نیست. امشب گفتگو با شانتو، بازیگر ایرانی تبار این سریال. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا یک روز بعد از دیدار با نماینده ویژه آمریکا در امور ایران در سفری از پیش اعلام نشده وارد تهران شده تا با مقامات وزارت امور خارجه و بعضی دیگر از مقامات ایرانی دیدار کنه. اتحادیه اروپا سفر او رو در ادامه تلاش‌ها برای احیای برجام خونده. سخنگوی وزارت خارجه ایران گفته در این گفتگوها بعضی موضوعات از جمله وضعیت مذاکرات هسته‌ای و رفع تحریم‌ها پیگیری میشه. جوزف بورل پیش از سفر به تهران در توییتی نوشته که دیپلماسی تنها راه بازگشت به اجرای کامل توافق هسته‌ای و معکوس کردن تنش‌های فعلیه. پیش از اون هم انریک مورا از صرف یک شام کاری با جوزف بورل و رابرت مالی در بروکسل خبر داده بود. به گفته مورا در این دیدار نماینده آمریکا هم بر تعهد کشورش برای بازگشت به برجام تاکید کرده. همکارم کیان امانی از سوی دیگر استودیو با ماست. کیان، بیشتر به ما بگو در مورد سفر جوزف بورل چه میدونیم، برنامه‌اش چیه؟ فرداد، طی ماه‌های گذشته جوزف بورل و معاونش آقای انریک مورا مدام نقش میانجی رو بازی کردن بین تهران و واشنگتن و پیام‌هایی رو رد و بدل کردن بین سران دو کشور برای تشویقشون برای ادامه مذاکرات هسته‌ای وین. گفته میشه که آقای بورل که دیشب همونطور که اشاره هم کردی شام کاری و با آقای رابرت مالی نماینده ویژه آمریکا در امور ایران و همینطور انریک مورا صرف کردن. گفته که شام کاری و گفته که طرف آمریکایی میگه که مایل به مذاکرات هسته‌ای برگرده. روز چهارشنبه هم آقای عبداللهیان وزیر خارجه ایران در نشست مشترکی که با وزیر خارجه روسیه لاوروف در تهران داشت، او هم اشاره کرد که پیام‌های بین تهران و بروکسل رد و بدل شده برای آغاز مذاکرات. گفته میشه سفر جوزف بورل که اعلام شده بود پیشتر اوایل هفته آینده قرار انجام بشه، قرار شده امشب این اتفاق بیفته. هنوز آقای بورل به تهران نرسیده. من همین دو دقیقه پیش چک می‌کردم، هنوز اطلاعاتی منتشر نشده که اگه او رسیده به تهران یا نه، ولی به هر حال میدونیم که او قرار هست در تهران با وزیر خارجه و همینطور مسئولینی از جمله محمد اسلامی رئیس سازمان انرژی هسته‌ای ایران ملاقات کنه. گفته نشده با چه کسان دیگری ملاقات خواهد کرد. منتظریم که برسه ببینیم چی میشه. اما آخرین خبری که من دقایقی پیش درباره تحولات برجامی و مسائل مربوط به اون دیدم این بود که دادگاهی در آمریکا حکم داده کسانی که سربازی اجباریشون در ایران رو در سپاه پاسداران گذروندن دیگه بعد از این شامل اون فهرست تحریمی آمریکا نخواهند بود و به اونها اجازه خواهند داد اگر شرایطش رو داشته باشن ویزای آمریکا رو دریافت بکنن و وارد آمریکا بشن. ولی این ربطی به این که سپاه همچنان توی فهرست گروه‌های تروریستی آمریکا هست نداره. گمان میکنم اینا دیگه آخرین تلاش‌های اروپایی‌ها هست برای احیای برجام. این دقیقاً همینطوریه که میگی. با اتفاقاتی که طی ماه‌های گذشته، الان بیش از 3 ماهه که مذاکرات در وین متوقف شده، جنگ روسیه اوضاع رو بدتر کرده و گفته میشه که برجام رو به مرگ است و اعلام شده که اینها احتمالاً آخرین تلاش‌هاییه که داره میشه برای زنده نگه داشتنش. طرفای آمریکایی چی میگن که؟ طرفای آمریکایی، فقط نماینده ویژه آمریکا در امور ایران آقای ملی گفته که آمریکا مایله که به مذاکرات برگرده و مذاکرات رو ادامه بده. ممنونم از تو کیان امانی، همکارم از سوی دیگر همین استودیو در واشنگتن دی سی. خب برای بررسی بیشتر این موضوع اینجا در استودیو جول رابین به ما پیوسته که یکی از مسئولان پیشین
وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا بود در دوران زمامداری رئیس جمهور اوباما. او در سمت معاون سابق وزیر خارجه در دولت اوباما خدمت میکرد و الان اینجا در استودیو به ما پیوسته. آقای رابین، خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از هر چیز میخوام ازتون بپرسم که این تلاشایی که اروپایی‌ها دارن میکنن به نظرتون راه به جای خواهد برد یا احیای برجام مرده و تموم شده؟ خب فرداد، من باید بگم که خیلی وقت سختیه در حال حاضر در مورد دیپلماسی. از نگاه امریکایی‌ها کاخ سفید در واقع خیلی اهمیت میده به دیپلماسی و متحد به دیپلماسی در حال حاضر. سوال اینه که آیا ایران در حال حاضر آیا متحد هست به دیپلماسی یا نه؟ اینها منتظر هستن که ببینن که آیا این میز گفتگو دوباره چیده خواهد شد یا نه. ما در حال حاضر یک وضعیتیه که در حال توقف و هیچ چیز آینده مشخص نیست. من فکر نمی کنم که این توقف برای در آینده به خیلی طول بکشه. به هر حال یک نقطه‌ای به وجود میاد که باید در واقع تصمیم گرفته بشه، چرا که ایران به جایی میرسه که ممکنه بتونه بمب اتمی درست بکنه و کسی نمیخواد در غرب که این رو ببینه. شما خودتون در دوران زمامداری اوباما نقش مهمی بازی کردید در مذاکرات هسته‌ای و برجام. بیش از هر کس دیگری احتمالاً در جریان جزئیاتش هستید. به نظرتون الان گره کار کجاست دقیقاً؟ این توقف در حال حاضر به خاطر اینه که در واقع ایرانی‌ها در حال حاضر و همچنین آمریکایی‌ها با در JCPOA در واقع مطابق با اون حرکت نمی‌کنن و از موقعی که اداره قبلی، حکومت قبلی این تحریم ها رو برگردون باعث شد که ایرانی ها هم از اون برداشته بشن. اما در حال حاضر که آن چیزی که در روی میز مذاکره داره انجام میشه اینه که ایرانی ها یک سری تقاضاهایی دارن، مثل اینکه در واقع سپاه پاسداران از لیست برداشته بشه از لیست تروریست، که همچین چیزی امکان پذیر نیست و اتفاق نمیفته و این برای آمریکا سخته که قبولش بکنن. دولت بایدن گفته نه و به همین دلیل به این وضعیت رسیدیم که مشخص نیست. دولت بایدن بارها گفته که مشکل از دولت ترامپ بوده که از این توافق خارج شده. اگر مشکل واقعا دولت ترامپ بوده، چرا دقیقاً ساعت رو برنمیگردونن به همون زمانی که توافق هسته‌ای صورت گرفته بود؟ سپاه پاسداران اضافه نشده بود به شکل تحریم‌های اضافه در لیست آمریکا و توافق هسته‌ای هم سر جاش بود. مشکل کجاست؟ چرا برنمیگردن به همون جایی که بودند؟ این سوالیه که خیلی دارن میپرسن. در حال حاضر این سوال خیلی از دولت امریکا پرسیده میشه، اما اون چیزی که در واقع دولت میگه یا بعضی از اعضای کنگره دارن میگن که این خیلی نگران کننده خواهد بود اگر این در واقع سپاه رو از این لیست برداشته بشه، اگر از طرف مقابل یک سری تعهدات لازم رو نده. در عوض مسئله اصلی مسئله هسته‌ای است و باید تمرکز بشه روی مسئله هسته‌ای. مطمئناً مسائل خیلی پیچیده هست و بسیار زیادی مسائل دیگه‌ای هستند که باید در مورد اونها بحث بشه، اما در حال حاضر موقعی که اینها دارن اتفاق میافتن، ایرانی‌ها دارن برنامه خودشون رو پیشرفت میدن و جایی که اگر به جایی برسن که بتونن اسلحه هسته‌ای داشته باشن، این وضعیت بازی رو به طور کلی تغییر خواهد داد. دولت در واقع میشه گفت دولت در حال حاضر در امریکا میخواد که به اون وضعیت برگرده که در واقع صحبت‌ها انجام بشه. ولی سپاه پاسداران در دوران اوباما هم بالاخره همین فعالیت‌هایی رو که امروز در منطقه میکنه کم و بیش انجام میداد. چه تفاوتی کرده الان با زمانی که اوباما سر کار بود؟ صراحتاً بگم که افکار ایران در منطقه بسیار منفی بوده، اما در واقع اون چیزی که در واقع سپاه پاسداران رو در لیست گذاشتن تأثیری نذاشته برای اینکه بتونیم رفتار اونها رو محدود بکنیم یا رفتار منفیشون رو پایین بیارن اونا. به همین دلیل کسایی که خیلی طرفدار دیپلماسی هستن دارن میگن که یک همچین حرکتی که سپاه پاسداران رو به عنوان تروریستی اعلام کردن تأثیرات منفی گذاشته روی کل پرونده، روی کل برنامه. به همین دلیل دارن به جایی میرسن که مثلا یک سری انگیزه های وجود خواهد داشت که قابل تشخیص نیستن و در حال حاضر ما در واقع یک زمانی نداریم که بتونیم به ایران اجازه بدیم که به سلاح هستی برسه. اگر درست حرفتون رو متوجه شده باشم، در واقع دارید میگید که شاید باید سر سپاه پاسداران رضایت بده دولت بایدن.
همینطوره؟ من فکر میکنم که دولت بایدن بسیار تا الان بارها اتفاق افتاده که تعهد خودش رو به دیپلماسی نشون داده. اگر ایرانی ها میخوان که این کار رو بکنن و تعهد خودشون رو نشون بدن و یک سری تعهدها انجام بدن، به نظر من باید این کار رو بکنن و هیچ سودی وجود نداره که بتونیم این مسئله رو بتونیم ادامه بدیم به این شکل. اما اگر اونها در واقع به صلح اصلی برسن، اون مسئله اصلی خواهد بود و اون مسئله خواهد بود که کل بازی رو تغییر خواهد داد. و همین مسئله اصلی اونه در واقع که ما باید به یک دیپلماسی، یک تعهد دو جانبه بتونیم به جای برسیم که ایرانی ها قبول بکنن که به اون نقطه نرسن و به اون کاری که به اون وضعیتی که وضعیت بازی رو تغییر میده نرسن. جو رابین، معاون پیشین وزارت خارجه آمریکا در دوران اوباما، خیلی ممنونم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. خب ساعتی پیش اینجا در آمریکا دیوان عالی ایالات متحده به حکمی تاریخی که از 49 سال پیش سقط جنین رو در سراسر کشور قانونی می‌کرد پایان داده. به این ترتیب حالا سقط جنین در بعضی ایالات آمریکا به طور خودکار غیرقانونی میشه. 5 قاضی از مجموع 9 قاضی به این تصمیم رأی مثبت دادن. با این تصمیم دیوان عالی تصمیم گیری درباره سقط جنین به عهده قانونگذاران ایالتی خواهد بود. امروز دیوان عالی قضات حقوق آمریکایی‌ها را ضایع کرد و سلامت و امنیت ما را به خطر انداخت. دیوان عالی تحت کنترل جمهوری‌خواهان و هدف تاریک و افراطی خود، یعنی از بین بردن حق زنان برای تصمیم گیری در مورد سلامتیشان دست یافت. دیوان عالی قضات به زنها توهین کرد. این تصمیم آنها سیلی به صورت زنان است. ما به آنها اجازه نخواهیم داد این کار را بکنند. نانسی پلوسی بود رئیس مجلس نمایندگان که این تصمیم رو مثل یک سیلی به صورت زنان خوانده بود. بایدن رئیس جمهوری آمریکا هم واکنشی در این مورد داشت. امروز دادگاه عالی قضات صراحتاً حقی رو که قانون اساسی به رسمیت شناخته بود از مردم آمریکا سلب کرد. آن رو محدود نکرد، بلکه آن رو سلب کرد. هرگز چنین حقی به این مهمی از مردم آمریکایی سلب نشده بود. اما اونها این کار رو کردن. این روز غم‌انگیزی برای دیوان عالی و کشوره. بیایید صادق باشیم. سلامتی و زندگی زنان در آمریکا الان در خطره. از لحظه‌ای که این تصمیم دیوان عالی اعلام شده کل کشور به واکنش پرداخته. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از روبروی دیوان عالی، جایی که تعدادی از معترضان جمع شدن. ماه پیش بود که بعد از درز پیشنویس این طرح به رسانه‌ها خشم و اعتراضات زیادی در شهرهای مختلف آمریکا شکل گرفت که نمونهش رو الان دارید در روبروی دیوان عالی در واشنگتن دی سی می‌بینید، جایی که سمیرا قرایی هم از روبروش به ما پیوسته. سمیرا، موجی از تظاهر کننده ها رو پشتت می‌بینم و می‌دونم که این تازه شروع ماجراست. فردا تازه شروع ماجراست. تعداد بسیار زیادی اینجا گرد هم اومدن از صبح که این خبر رو اعلام کرد. دیوان عالی این تصمیم رو گرفت، این رأیگیری رو انجام داد. افراد بسیار زیادی اینجا اومدند. نمیشه گفت تنها کسانی هستند که ناراحتن و معترضن به این تصمیم، بسیاری هم هستند کسانی که در واقع مدافع حق حیات هستند. اونها هم اومدن اینجا و در حال شادی هستند و از تصمیمی که دیوان عالی گرفته خوشحالند. اما تعداد افرادی که فرداد ناراحتن، معترضن و شعار میدن به شکل هماهنگ، تعداد اونها بسیار زیاده و اعتراض دارن به این تصمیمی که دیوان عالی گرفت. تصمیمی که تاریخی است، پیش بینی میشد، همونطور که اشاره کردی پیشنویس چنین طرحی، چنین تصمیمی رو قبلتر پلیتیکو منتشر کرده بود. انتظار میرفت که دست به چنین کاری بزنند، اما حداقل بسیاری از رسانه‌ها گمان زنی میکردند که اندکی صبر بکنند و بعد چنین تصمیمی رو بگیرند. ممنونم از تو سمیرا قرایی از مقابل دیوان عالی ایالات متحده آمریکا. با ما همونطور که سمیرا گفت این حکم تاریخی بعد از نزدیک به نیم قرن به پایان رسیده. کمی پیشتر معاون رئیس جمهوری آمریکا هم گفت که نگران این هستش که با لغو قانون معروف رو علیه وید شرایط برای قوانین دیگری که بسیاری گمان می‌کردند که حق مسلم بسیاری از آمریکایی‌ها هست هم فراهم بشه تا اونها هم شاید لغو بشن. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس به ما پیوسته. آقای آرامش، دیوان عالی ایالات متحده آمریکا میگه که این چیزی نیستش که در قانون اساسی به اون اشاره شده باشه، این حق ایالت‌ها هستش که در این مورد تصمیم بگیرن. چرا پس بهش اعتراض میشه؟ من 3 جنبه رو میخوام بحث بکنم. یک بحث سیاسیش هست، دو بحث استدلال قضایی و حقوقیش هست. از لحاظ سیاسی الان 9 نفر که در
دیوان عالی کشور هستند 6 نفر از این قضات منسوبین رؤسای جمهوری خواه هستند، رؤسای جمهوری خواه. از سال 1992 تا حالا در 8 انتخابات گذشته ریاست جمهوری خواه فقط تونستن یک بار انتخابات رو با رأی بیشتر ببرن، نه فقط الکترال کالج ولی اینکه عملا رأی بیشتر مردم داشته باشن. یعنی همیشه حکومت‌های اقلیتی بودن. اونم سال 2004 بود که آقای بوش منتخب شد. در هیچ سال دیگه‌ای جمهوری خواها یا انتخابات کلاً باختن یا اگر بردن فقط الکترال ووت بردن و از لحاظ رأی مردم کمتر داشتن. نکته دوم این هستش که به همین دلیل می‌بینید که اکثریت مردم آمریکا الان موافق داشتن حقوق سقط جنین و حقوق باروری هستند، اما دیوان عالی کشور که عملاً یک به قول معروف رگه بسیار شدید مذهبی هم دارن، 6 نفر از این 9 قاضی عملاً این حکمش با افکار عمومی نمیخونه. از لحاظ استدلال قضایی اینجا مشکل داره، به خاطر اینکه ما یک چیزی داریم در آمریکا به اسم پرسیدنت، یعنی اون آیین دادرسی. معمولاً موقعی که یک کیس، یک پرونده، یک مسئله‌ای به صورت نهایی برطرف میشه، به صورت نهایی بررسی میشه و دیگر فاکتورهای جدید که بخوان اون مطلب رو کن فیکون بکنن در اون وجود ندارن، قضات به اون روند قضایی و به اون رویه قضایی ارجاع میکنن. تک تک این قضات دیوان عالی کشور، به خصوص اونهایی که رأی دادن به غیر قانونی کردن یا عملا لغو قانونی بودن سقط جنین، در سنا موقعی که جلوی سناتورها بودن قول داده بودن و سوگند یاد کرده بودن که این روند قضایی رو به عنوان قانون اجرا کنند. هم آقای کونا، هم آقای گورسچ و همه کسان دیگری که در این اخیراً هم به خصوص از طرف آقای ترامپ یا قبل از اون از آقای بوش منصوب شده بودن، این قول رو داده بودن و زیر سوگند و عملاً می‌بینیم که اون دروغ بود. ولی خب نکته سوم که از لحاظ استدلال حقوقی است، میگن که حقی به عنوان حق سقط جنین یا پرایوسی، خصوصی در قانون اساسی وجود نداره. بله خب بسیاری از حقوق هستش که در قانون اساسی به صورت ریز نوشته نشده، ولی نبودن اونها باعث نیست که شما همچین حقی رو نداشته باشید. ما میدونیم آزادی بیان، اسلحه، اینا حقوق هستن، ولی استفاده از شیر در قهوه این حقی نیست که جزو هیچ کدوم از اینا باشه. نه آزادی بیان، نه آزادی اسلحه است. ولی ما میدونیم که اینو نمیتونن بیان میگن نه شما از فردا حق مثلا استفاده از شیر در قهوه. خب آقای آرامش، این هم نگفتن که شما حق سقط جنین ندارید، این رو گذاشتن بر عهده قانونگذاران ایالتی دیگه. سوال من از شما این هستش که واقعا چرا یک دادگاه عالی توسط یک تعداد محدودی از قضات باید در این باره تصمیم بگیره؟ در یک دموکراسی چرا قانونگذاران، چرا نمایندگان مردم، چه در کنگره آمریکا چه در سطح پایینتر در مجالس ایالتی تصمیم نمیگیرن در این باره؟ موقعی که به خاطر اینکه بعضی از این تصمیمات به خصوص در ایالات جمهوری خواه، به خصوص اونهایی که بسیار مذهبی تر هستن، اینجا یک رگه مثبت هست بین ایالات جمهوری خواه، محافظه‌کار و مذهبی تندرو و می‌بینید که بسیاری از فعالان ضد حقوق زنان و ضد مسئله سقط جنین مذهبی‌های مسیحی تندرو و تبشیری تندرو هستن. در اون دیگه شک نیست از لحاظ آماری. ولی دیوان عالی کشور این وظیفه رو داره که بعضی از حقوق مردم رو، حتی اون حقوقی رو که بعضا منتخبین مردم میخوان زیر پا بگذارن، محافظت کنه. مثلا چی؟ بله بسیاری از مردم در اگر این حقوق در قانون اساسی آمده باشه دیگه نه خیر. شما ببینید متمم 14 اون پرونده سال 1973 که حق ابورشن یا سقط جنین رو به خانم‌ها داده بود، بر اساس substantive due process، یعنی حق اون در متمم 14 قانون اساسی استدلال کرده بود. الان این قضات جدید میگن که همچین حقی وجود نداره. یعنی چه؟ یعنی عملاً بر اساس این استدلال شما یک همچین حقی ندارید. بسیاری از پرونده‌های دیگه مثل ازدواج همجنسگرایان، مثل عرض کنم به حضور شما حتی استفاده از بعضی از داروهای پیشگیری بارداری میتونه زیر این همون نگرانی هست که همون کمی پیشتر کامیلا هریس بهش اشاره کرد. نکته مثلا فرض این هستش که در دهه 50 و 40 و بعدم 60 میلادی بسیار از ایالات، همون ایالات جمهوری خواهی که الان هستن و در جنوب هستن و بسیار هم مثلا مشکل دارن، نمیخواستن حق رأی رو به سیاه‌پوستان بدن، اصلا نمیخواستن این کار بکنن، ولی دیوان عالی کشور این حق رو احیا کرد. به خاطر همین همیشه صرفاً آنچه که منتخبین مردم انجام میدن به نص قانون اساسی ممکنه اون متغایر باشه و این وظیفه دیوان عالی کشور هست. در هر صورت این حکم رو صادر کردن، هر چقدر که ما مخالف یا موافق این باشیم با سر به اون بگذاریم و اتفاقی خواهد افتاد اینه بسیاری از زنان به خصوص از قشر محروم از ایالاتی مثل تگزاس و ایالات دیگه باید بیان دسترسی داشته باشن به جای دیگه مثل کالیفرنیا و ایالاتی که بالاخره غیر مذهبی تر هستن و عملا این دسترسی برای اونهایی که از طبقات محروم هستند گرفته خواهد شد و این جفای خواهد بود به خصوص به زنان رنگین پوست و زنان کم درآمد، حالا چه سفید پوست چه رنگین پوست و یا مهاجر.
سپاسگزارم از شما آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس با ما. در پی واکنش‌ها به تصمیم دیوان عالی آمریکا مبنی بر لغو حق پایان خودخواسته به بارداری، واکنش‌های زیادی از جمله واکنش سازمان ملل رو هم داشتیم. ساعتی پیش سخنگوی دبیرکل سازمان ملل به خبرنگار ایران اینترنشنال گفته که این تصمیم دادگاه عالی آمریکا موجب به خطر انداختن جان و سلامت زنان خواهد شد. همونطور که در تصاویر هم می‌دیدید تظاهرات گسترده‌ای در اینجا در واشنگتن دی سی در روبروی دیوان عالی در جریان هست. مطمئنم در شهرهای دیگر هم همینطور خواهد بود. مریم رحمتی از نیویورک با ماست. مریم، واکنش‌ها چه بوده اونجا؟ برای فرداد، من امروز در مقر سازمان ملل از سخنگوی دبیرکل سازمان ملل سوال کردم که آیا این تصمیم دادگاه عالی آمریکا نقض حقوق بشر هست یا نه. استفن دوجارک، سخنگوی دبیرکل سازمان ملل، گفت که این نه تنها حقوق بشر رو نقض میکنه و نقض حقوق بشر، بلکه حقوق زنان رو هم نقض میکنه. زنان باید بتونن در مورد بدن خودشون تصمیم بگیرن و او گفت که تعداد به حدود 45% پایان خودخواسته بارداری در جهان به صورت ناامن صورت میگیره و این جون زنان رو به خطر میندازه. تصامیم این چنینی فقط باعث میشه که زنان سلامتشون در خطر بیفته. همزمان سازمان بهداشت جهانی هم در این مورد واکنش نشون داد. اونا هم همین حرف رو زدن و گفتن که این به ضرر زنان خواهد بود و باید زنان در مورد بدن خودشون تصمیم بگیرن. صندوق جمعیت سازمان ملل هم در این مورد بیانیه صادر کرده و گفته که زنان و خانواده ها، چه زنان چه مردان، باید بتونن این حق رو داشته باشن که در مورد اینکه بین فرزندان خودشون چقدر میخوان فاصله بذارن بتونن تصمیم بگیرن. فردا در مورد نیویورک هم میخوام بگم که قراره به زودی تجمعات زیادی در مناطق مختلف نیویورک برگزار بشه. در همین چند خیابان اونورتر از مقر سازمان ملل در ایالت نیوجرسی هم قراره تعداد زیادی تظاهرات برگزار بشه. و میدونم که در شهرهای دیگر هم تظاهرات مشابهی در جریان خواهد بود، فقط هم نیویورک و واشنگتن نیست. دقیقاً تعداد زیادی از ایالت‌ها کلاً تمام سازمان‌های طرفدار حق زنان بر بدنشون دارن آمادگی می‌گیرن که از امروز تا و هفته‌های آینده به خیابون‌ها بیان. فرداد باید بگم که این تاثیر خیلی زیادی بر انتخابات میان دوره‌ای آمریکا خواهد داشت، به خاطر اینکه تمام سازمان‌های حق زنان بر بدنشون و مدافعان حقوق زنان میگن هر چه زودتر باید تمام زنان، تمام مردان، تمام مردم آمریکا نوامبر و یا حالا پای صندوق‌های رأی بیان تا بتونن اینا در نوامبر تصمیم بگیرن که مبادا سنای آمریکا به دست جمهوری خواهان و محافظه‌کاران بیفته و نتونن این قوانین رو دوباره براش بجنگن. ممنونم از تو مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک با ما. کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل گفته به این نتیجه رسیده که گلوله‌ای که منجر به مرگ خبرنگار آمریکایی فلسطینی شده از اسلحه نیروهای اسرائیلی شلیک شده. واشنگتن پست به نقل از سخنگوی نهاد نوشته بر اساس اطلاعات جمع‌آوری شده از ارتش اسرائیل و دادستانی دولت خودگردان فلسطینی نتیجه گرفته که شلیک‌هایی که منجر به مرگ شیرین ابوعاقله و زخمی شدن همکار او شد از سوی ارتش اسرائیل صورت گرفته. 6 هفته پیش شیرین ابوعاقله خبرنگار شبکه الجزیره در حالی که در میانه یک درگیری مسلحانه میان فلسطینی‌ها و اسرائیلی‌ها در اردوگاه جنین در کرانه باختری گیر افتاده بود با شلیک مستقیم کشته شد. ارتش اسرائیل که پیشتر احتمال کشته شدن او توسط دو طرف درگیر رو مطرح کرده بود، در واکنش به کمیساریای حقوق بشر گفته به تحقیقاتش ادامه میده. ساعت از 6 صبح گذشته بود که 4 نفر از روزنامه‌نگاران به خیابون منتهی به اردوگاه رفتند. اونا کلاه ایمنی و جلیقه ضد گلوله داشتن و نشونه روزنامه‌نگار هم به طور روشن و واضح روی لباساشون نوشته شده بود. چندین گلوله با هدفگیری مشخص از سمت نیروهای امنیتی اسرائیل به طرف اونا شلیک شد. یک گلوله علی صمودی رو از ناحیه شانه مجروح کرد و یک گلوله دیگه به سر ابوعاقله اصابت کرد و فوراً اون رو کشت. همزمان با شورای حقوق بشر سازمان ملل یک گروه مستقل از چند رسانه و یک نهاد تحقیقی هم درباره این موضوع تحقیق کردند. واشنگتن پست نوشته که یافته‌های سازمان ملل متحد با تحقیقات مستقل و مشترک این روزنامه با نیویورک تایمز
اسوسییتد پرس، CNN و گروه تحقیقی بلینکات که یک گروه تحقیق در مورد خبرنگاری در شرایط جنگ و بحران همخوانی داره. بنی گانتز وزیر دفاع اسرائیل هم در بیانیه کوتاه تحقیقات سازمان ملل رو بی‌اساس خونده. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ماست. آقای جاودانفر، به نظر میاد که با این گزارش دیگه مقامات دولتی اسرائیل باید بپذیرن مسئولیت رو، ولی همچنان به نظر دارن شانه خالی میکنن. بله، ببینید چیزی که دولت اسرائیل ادعا میکنه این هستش که دولت خودگردان فلسطین هنوز ببخشید این گلوله‌ای که وارد بدن خانم شیرین ابوعقل شده را نمیخواد تحویل بده برای اینکه بدونن که واقعا آیا این گلوله از یک اسلحه اسرائیلی شلیک شده یا نه، و این دلیلی هستش که اسرائیل استفاده میکنه برای توجیه موضع خودش. از طرف دیگه ما دیدیم که چند تا روزنامه و سازمان تحقیقاتی انجام دادن و بر اساس نتایج اونها نیروهای ارتش اسرائیل مسئول هستند برای کشته شدن خانم ابوعقل. در حال حاضر دولت اسرائیل این تحقیقات را قبول نخواهد کرد تا وقتی که این گلوله رو فلسطینی ها تحویل بدن که ببینن که واقعا آیا کار اسرائیل بوده یا نه، که فلسطینی ها نمیخوان تحویل بدن در حال حاضر. آقای جاودانفر، حتی خود کشته شدن او هم به کنار، مراسم تدفین او هم واقعا تصاویر دلخراشی بود. وقتی یورش بردن به سمت جنازه او، چه میگن واقعا در خود اسرائیل وقتی واکنش‌های این چنینی رو میبینن با این میزان از خشونت؟ واقعا خجالت آمیز بود جناب آقای فرخزاد، واقعا خجالت آمیز بود. سازمان امنیتی داخلی اسرائیل شباک گفته بود به پلیس اسرائیل که باید خیلی آروم رفتار کنن در این روز، ولی همه چیز کاملا از کنترل خارج شد. رفتارشون بسیار واقعا میشه گفت تقریبا وحشیانه بود. پلیس اسرائیل در اون روز که اینجوری حمله کردن. بله، کسانی بودن که در مراسم تشییع جنازه خانم بطری پرت کردن و سنگ پرت کردن، ولی نباید اینا اینطوری. واقعا رفتارشون خجالت آمیز بود و خیلی بد بود. ببینید در اسرائیل واقعا ما باید بگیم که کشته شدن ایشون واقعا یک فاجعه انسانی هستش. رفتار پلیس اسرائیل واقعا یک فاجعه انسانی بوده. ما در اسرائیل باید اینو قبول بکنیم و به رسمیت بشناسیم، ولی از یک نظر دیگه باید بگم که گروه‌های دیگه هستن که دارن از این مسئله سوء استفاده میکنن. میگن که اسرائیل قصدی خانم رو کشت. ببینید آقای فرخزاد، در 10 سال اخیر هزار بار ارتش اسرائیل رفته وارد عملیات شده در کرانه باختری. چند تا روزنامه‌نگار کشته شدن. خدا رو شکر قیمت شده در روی دست هم نمیشه شمرد. و از این طرف کسایی مثلا دشمنان اسرائیل که میخوان از این مسئله سوء استفاده کنن، میگن اسرائیل قصدی خانم رو کشت. ولی دولت اسرائیل به هر حال بایستی تا الان واقعا مسئولیت‌های رو قبول بکنه به خاطر رفتار پلیس و به خاطر اینکه تا این خانم کشته شدن دولت اسرائیل بدونه که هیچی بدون زودی اومد تقصیر رو انداخت گردن فلسطینی‌ها که قبلا بعدش هم مجبور شد از این موضع عقب نشینی کنه. ممنونم از شما. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ما. بالاخره بعد از حدود 30 سال 15 سناتور جمهوری‌خواه و 50 دموکرات در مجلس سنا طرحی رو با هدف کنترل مالکیت سلاح در آمریکا به تصویب رسوندن. این طرح در واکنش به چند کشتار مرگبار اخیر در نیویورک و تگزاس تصویب شده. آرش علایی از کنگره با ماست. آرش، بالاخره نتیجه داد تمام تلاشاشون؟ بعد از 30 سال فرداد و همونجور که تو گفتی این یک اتفاقی است که در تاریخ سیاسی الان آمریکا نادر هست که ما ببینیم 2 تا حزب با هم دیگه همکاری میکنن، اما این اتفاق افتاد و این یک لایحه‌ای است که با همکاری 2 حزب به تصویب رسید. قانون مفصلی است اما 5 بخش اصلی داره. بخش اولش این است که برای افراد زیر 21 سال سخت‌تر میشه و طولانی‌تر میشه مدت زمانی که بخوان بررسی کنن سوابق سوء پیشینشو و احتمالاً اگر از لحاظ روانی دچار اختلالات هستن و قوانین فدرالی الان واسه وجود داره که جلوی خرید اسلحه رو برای اونها سخت‌تر خواهد کرد. بخش دوم اون برمیگرده قوانینی که بهش میگن قوانین رد فلگ لاز یا قوانین پرچم قرمز. الان در 19 تا ایالت داره اجرا میشه. دولت فدرال قرار میلیون ها دلار
به بقیه ایالت‌ها هم کمک بکنه برای که این قوانین رو اجرا بکنن. قوانینی است که بر طبق اون اگر یک فردی دچار اختلالات روانی است و ادعا میکنه که به خودش و بقیه میخواد آسیب برسونه، مقامات محلی میتونن با حکم دادگاه به طور موقت اسلحه اون رو مصادره کنن. بخش دیگری از این قوانین برمیگرده به قربانیان خشونت خانوادگی و افرادی که محکوم شدن در مواردی که به خشونت خانوادگی منجر شده، دیگه اونها نمیتونن اسلحه بخرن. بخش دیگریش برمیگرده به قوانینی که مربوط میشه به گسترش یک سری از کلینیک هایی که برای روانپریشی و برای بیماران روانی استفاده خواهد شد و بخش آخر اون هم مربوط خواهد بود به قوانینی که مربوط میشه به اینکه بخوان مدرسه ها رو مسلح تر کنن و یک سری مأموران خاص در مدرسه های مختلف آمریکا بگذارن تا امنیت اون مدرسه را بالاتر ببرن. با این حال از لحاظ سیاسی با توجه به اینکه به کارزارهای انتخاباتی میان دوره آمریکا ما داریم هی نزدیک و نزدیکتر میشیم، برای دو حزب آمریکا ممکنه معانی متفاوتی داشته باشه. دموکرات‌ها تقاضاهای زیادی داشتن و خواسته های زیادی داشتن برای که وارد این قانون بشه. جمهوری خواهان بر علیهش مقاومت کردن و بسیاری از اون خواسته های دموکرات‌ها انجام نشد. در این حال جمهوری خواهان همونطور که گفتی 30 سال است که جلوی تصویب هر گونه قوانین مربوط به کنترل خرید اسلحه رو گرفتن و بنابراین با تصویب این قانون الان از مزان اتهام خودشون رو خارج کردن و میگم خب ببین ما الان بعد از 30 سال قوانین جدیدی تصویب کردیم در مورد سختگیری برای قوانین کنترل خرید اسلحه و حالا باید نگاه کرد و دید که معنی این توافق دو حزبی و تبدیل شدن به اون قانون در انتخابات میان دوره‌ای آمریکا که در ماه نوامبر برگزار خواهد شد چه تأثیری میذاره. ممنونم از تو آرش علایی از کنگره آمریکا. جمعه پیش دومین فصل سریال تهران هم تموم شد. سریالی اسرائیلی که از اپل تیوی پخش میشه و داستانی خیالی از کشمکش ماموران موساد با نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی رو روایت میکنه. در ایران هم این سریال بسیار محبوب شده. داستان از ورود یک دختر اسرائیلی ایرانی تبار به تهران شروع میشه که مأمور موساده و برای خرابکاری در برنامه اتمی جمهوری اسلامی به ایران رفته. در کنار داستان اصلی البته داستان‌های فرعی دیگری هم هست، از پیچیدگی‌های زندگی شخصی فراز مأمور اطلاعاتی سپاه با بازی شانتوب تا عشق مأمور موساد تامار به یک پسر ایرانی. ترکیبی از اکشن و درام رو با هم میتونید ببینید. این سریال پارسال هم برنده بهترین درام در بخش بین‌المللی جوایز امی شده بود. The Mossad sent me to Tehran on a mission. But then everything went wrong. We have to go now. Half the guard is looking for us. We can't get out. It will be maximum security. Dozens of SEPA agents. Be careful. Faraz knows Tamar better than anyone in Iran. I trust you to take care of him. Tamar? We're going into the belly of the beast. Milad is not trained for this. He can do it. We have trouble. This plan could fail and expose our entire network. Everything depends on it. Do you realize what you've done? I'm saving us! You're putting us all at risk. This operation is not to be compromised. I have to make it. فصل دوم این سریال هم مثل فصل اولش به شکلی غیر منتظره تموم میشه. یکی از مهمترین چیزایی که میشه در این سریال حس کرد تلاشی بود که تیم هنری برای ترسیم چهره‌های چند وجهی از دو طرف کرده بود. خود شانتوب بازیگر نقش فراز در این سریال از لس آنجلس به ما پیوسته. آقای شانتوب خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید و متاسفم که خیلی معطل شدید تا به برنامه تشریف بیارید. من این خبرهای ایران و اسرائیل رو که هر روز اینجا پوشش میدیم در برنامه‌های خبری و بعد شب میرفتم خونه هر جمعه که این سریال رو ببینم گاهی فکر می‌کردم نکنه شما از قبل در جریانش بودید. خیلی شبیه به داستان‌های واقعی که این روزها داره در ایران اتفاق میفته. والا سلام بر شما و خیلی ممنونم. بله همیشه بدونید فکر میکنن که ما این چیزها رو میدونیم ولی متاسفانه بعضی وقتا میدونیم این چیزها رو و میدونید زندگی اینجوریه
و من هوملندم اتفاقا یه دفعه چند تا اپیزود هوملند بودم و این اتفاقا همین اتفاق افتاد و خیلی جالبه. و بازی شما بسیار فوق‌العاده است در این سریال و باورپذیر میکنه. واقعا الان شما رو که میبینم یه ذره تیپتون اینجا فرق داره، ولی اونجا واقعا شبیه یک مأمور اطلاعاتی سپاهی بازی میکنید. یکم منو خیلی ممنون ممکنم و خیلی فکر من سپاهی هستم ولی من اکترم و این به اصطلاح این نقشو من بازی میکنم و ببخشید من این عینک رو گذاشتم چون که چشم یکم باد کرده امروز. خیلی ممنون. ولی به هر صورت آره تهران واقعا ترکیده و خیلی ممنونم از شنوندگان و بینندگان عزیز و واقعا این سریال رو خیلی دوست داشتن و خیلی هم ممنونم از اینکه این فراز رو اینقدر دوست دارن. یه چیز جالبی که برای من خیلی جلب توجه کرد اینه که معمولا تو فیلم‌های هالیوودی وقتی ایران رو تهران رو نشون میدن خیلی دقت نمی‌کنن مثلا به قلمی که آدرس خیابون رو باهاش نوشتن یا به کوچه پس کوچه‌های ایران، ولی در این سریال به شکل قابل توجهی به جزئیات دقت بی‌بدیلی واقعا انجام شده. چطور می‌بینید این رو؟ والا اینا واقعا کارشون خیلی درسته. من خودم بعض وقتا اصلا شاخ در میاردم که اینا این کارا میکنن و البته میدونید خیلی ایرانی ما این سریال رو تو آتن این سریال رو به اصطلاح پخش کردیم و یعنی بازی کردیم اونجا و کارشون واقعا درسته و البته چند تا ایرانی بودن که میدونستن درست این به اصطلاح این خیابونا رو درست بکنن و این به اصطلاح اون تو آتن هم این یونانی‌ها کارشون فوق‌العاده است و اسرائیلی هم که واقعا کارشون خیلی درسته و این میگه چجوری بگم این کارو میکنن که مطمئن بشن که این تهران مثل ایران بشه، مثل تهران بشه. انصافا هم خوب درآوردن. البته خود آتن هم اونایی که رفتن میدونن کم و بیش شبیه تهران است، ولی شکلی که مناطق مختلف تهران رو درآوردن، میگم فونت‌ها رو مثلا بعضی جاها میبینم یه دونه صندوق مال کمیته امداد رو هم یه گوشه خیابون گذاشتن. خیلی جزئیات رو با دقت انجام دادن. ولی اینو میخوام ازتون بپرسم که نظر من شاید اشتباه میکنم، ولی به نظر میاد که در خیلی از موارد این ماموران اطلاعاتی سپاه رو یکم مهربانتر از اونی که در دنیای واقعی هستن نشون دادن. یعنی به نظر میاد یکم چهرهشون رو انسانی‌تر حتی از اون چیزی که ممکنه خیلی ازشون برداشت بکنن نشون دادن. والا میدونی من این دلم نمیخواست که یه به اصطلاح یه چهره‌ای باشه که بینندگان همچین بورد بشن. میدونی چه میگم؟ یعنی به هر صورت میخواستم یه چهره یه هنرپیشه باشه که بتونم که تموم این کارا رو، تموم این اکتر رو اینو به اصطلاح یه جلوه بدم که به اصطلاح یه چیزی دیگه باشه. میدونید که بتونن که مردم خوششون بیاد، چون که اگه یه بودی باشه، اگه این یه کاراکتر همیشه یه بودی باشه دیگه مردم میدونید دیگه نگاه نمیکنن. اتفاقا تو خود ایران که درست میکنن معمولا مثلا اسرائیلی ها رو یا ماموران اطلاعاتی آمریکا رو که میخوان نشون بدن یه جوری اونا رو خنگ و احمق و اینا نشون میدن، ولی در اینجا واقعا مساوی، حتی بعضی جا به نظرم طرف ایرانی رو باهوشتر از طرف اسرائیلی و در مواردی انسانی‌تر از طرف اسرائیلی نشون میدادن. والا ایرانی و اسرائیلی ها اینا آدمای خیلی باهوش هستن و ما سعی کردیم که یه سریالی باشه که بالانس باشه. میدونید هم این برو بگیریم هم اون برو. واسه همین انقدر مردم انقدر خوششون اومده با این سریالو. میدونم که رو اپل تیوی پخش میشه، ولی در ایران حتما بهتر از من شما میدونید بسیاری از بیننده ها به صورت غیرقانونی دانلود میکنن و میبینن. واکنشایی که از ایران گرفتی چطور بوده؟
واقعا اصلا unbelievable. من خیلی اصلا تعجب میکنم که ایرانی‌ها انقدر این سریال رو دوست دارن و من رو اینستاگرام من، اگر دلتون بخواد، این اینستاگرام من هست شانتوب، همون اسم منه رو هندل من، و اینقدر مسیج خوب برای من میفرستن و تمام دنیا الان این سریال فکر کنم 135 کشور مختلف اینو الان داره نشون میده و میگم حتی ایرانی‌ها، اسرائیلی‌ها، همه واقعا این سریال خیلی دوست دارن. و خیلی کوتاه اگر بفرمایید، این تولید اسرائیل بود. میدونم شما سالهاست که در هالیوود نقش‌های متفاوتی بازی کردید. چقدر متفاوت بود کار کردن با تیم اسرائیلی در مقایسه با آمریکایی‌ها؟ والا راست رو بگم، من اول میدونید بالاخره یه اکتر هالیوود هستم و هیچ وقت همیشه بهشون گفتم نه 3 ماه طول کشید تا من بالاخره بشم که باشه من این کارو میکنم، چون که اسکریپت انقدر، این نویسنده انقدر خوب بود، این اسکریپت ها انقدر خوب بود که بالاخره من گفتم اینو این کارو میکنم. و این میگم واقعا این سریال یه سریالی است که همه دوست دارن و الان میگم همه دنیا الان دارن نگاه میکنن، خوشبختانه. خیلی ممنونم از شما و اونطوری که به پایان رسیدیم فصل، گمان میکنم احتمالاً یک فصل دیگر هم خواهد داشت. سپاسگزارم از شما شانتو، بازیگر نقش فراز در سریال پرطرفدار تهران از لس آنجلس با ما. مرسی ازم، خیلی ممنون ازتون، قربون شما. و ما هم به این ترتیب میرسیم به پایان 24 امشب. ممنون که ما رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از واشنگتن و از معترضانی که جلوی ساختمان دیوان عالی جمع شدن به پایان میبریم.